سلام علیکم. علیک السلام. زنگ زدم بگم من اصلا قصد فحش دادن توی برنامه ندارم. خب آفرین. خب نباید داشته باشید. نه این کدام منت ما نیست. شما توقع نداشته باشید که ما شما تشکر کنیم چون شما اینقدر شریفی که قصد فحش دادن نداری. بله ما خب آقا من دارم میگم خیلی مؤدبانه. شما کدام بر ما منت نداری جان من که اینجا اگر فحش ندادی ما شما تشکر کنیم. نمیخوام تشکر کنین ازم، فقط میگم شما از اول برنامه‌تون تا آخر دارین توهین میکنین دیگه. حالا هر جور شده فحش میدین، بعد ما هم که زنگ زنیم. حالا اون مطالبی را که من از کتاب آقای خمینی برای شما نشان دادم دیدید؟ من برنامه شب گذشته رو دیدم. آفرین. اونا من دروغ زدم؟ اون مطالب را شب گذشته من از کتاب نشان ندادم؟ کتابی که شما نشون دادین دیدیم حاج آقا. حالا من اون مطالب ببین اون مطالب رو من بافتم یا واقعا یاران خمینی آقای ابراهیم یزدی که نماینده شرعیش بود این حرفا رو میگفته در کتاب خود. بفرما. بعد میگه که شما من دارم میگم همه جا خوبت هستش، یعنی توی همین مکتب. خب یکی از اون بدها خمینیه دیگر. منظور اینه. نه من اصلا حرفم چیز دیگه ایه. میگم که شما الان من یک سوال از خودتون میپرسم. شما الان خیلی حرفای ما که اینجا مقتدای آقای خمینی هستی و خامنه‌ای هستی میگن که شبکه اهل بیت آقای اللهیاری از سوی آمریکا داره حمایت میشه و اصلا معلوم نیست که این بودجه این شبکه از کجا تامین میشه و صبح تا شبم فقط اونجا نشستین یه دارین توهین. حالا شما فرض بکنید اصلا من مسلمان نیستم. حالا فرض بکنید حرفا درسته. شما فرض بکنید حرفا درسته. اون کتاب دلیل جواب دلیل این نیست. ببین فرض کنید یک یهودی آمد. گوش کن جان من، گوش کن برادر من. فرض کنید یک کافر آمد از من پرسید گفت درباره امیرالمؤمنین علیه السلام، گفت این مطلب در مذهب شیعیان این چنین آمده، این در کتاب شما این چنین آمده، امیرالمؤمنین علیه السلام مثلا فلان کار را کرده، حالا به ظاهر اشتباه. من اینجا به اون بگویم که چطور یهودیه، پدرت یهودیه، تو مثلا اهل اسرائیلی. من بله پس این جواب نیست. آقای اللهیاری ببین وقتی که من اشکال مطرح میکنم شما مرد بشو. بله میگه اونجا در ایران به ما گفتن که آقای اللهیاری از طرف امریکا حمایت میشه. نه اصلا من چیز دیگه در مورد کتاب دیشب شما دارید میگین آقای خمینی از طرف آمریکا حمایت میشه. خب با دلیل گفتم یا بی دلیل گفتم؟ خب حالا باسین من بگم. شما نگاه کنید الان ما 35 سال این انقلاب پیروز شده و 35 سال تنها ترین و بزرگترین دشمن آمریکا جای ایرانه. حکومت این حرف درست نیست. ببینید ما اولا شما باید عقل داشته باشید. ببین ما اول انقلاب را گفتیم برای اینکه آقای خمینی وارد ایران بشود به امریکا تعهدهایی داد. حالا بعدا این به این تعهدها عمل کرد یا نکرد این مطلب دیگریه. لذا این که حالا اگر فرضم بکنیم، گوش کنید، اگر فرضم بکنیم که آمریکا واقعا دشمن ایران هست، قبولم بکنیم این را، این هر دلیل نمیشه که آقای خمینی اون اول انقلاب قبل از پیروزی انقلاب به امریکا تعهدهای داده بوده. چون بله جوابش اینه که بله آقای خمینی، حالا اگر ما بخوایم خیلی ساده انگاران جواب بدیم، بله آقای خمینی قبل از انقلاب تعهدهایی کرد، بعد که رفت انقلاب را به دست گرفت به اون تعهدها عمل نکرد. اول با آمریکا التزام داد که ما تمام کارا را انجام بدیم، بعد با آمریکا دشمنی را شروع کرد. این جواب سادهش. پیش ما آقای خمینی، گوش کن جان من، پیش ما آقای خمینی کدام انسان عادل، کدام انسان صادق القول، کدام انسان معصومی نیست که شما بله بگید پس چون بعدم دشمنی کرده حتما اولش هم تعهد نداده بوده. این یکی. ثانیاً این که آمریکا دشمن دولت ایران هست، ما این را قبول نداریم. این را اصلا ما قبول نداریم. امریکا دشمنی امریکا با دولت ایران دشمنی لسانی و زبانیه. در حقیقت در عمل بله امریکا هیچ نیازی ندارد که دولت ایران را ساقط بکند و در عمل کارهای حکومت ایران و سیاستهای حکومت ایران به نفع دولت امریکا است. این نظرم. لذا این دشمنی ها که گفتم می شود، بله این دشمنی ها ظاهری و سطحیه. بله در عمل در نتیجه امر اینه که واقعا اگر امریکا از ایران، دولت ایران احساس خطر بکنه، برای امریکا ساقط کردن ایران و شکست دادن ایران از لحاظ نظامی خیلی راحته. امریکا میتواند صدام را ظرف 2 هفته ساقط کرد دولتش را، ایران را میتواند نهایت ظرف 4 هفته.
گلم سپاه پاسداران و ارتش ایران رو جمع بکنه. امریکا این قدرت نظامی را داره، این کار را نکرده در 34 سال گذشته. علتش چیه؟ علتش اینه که استمرار حکومت ایران به صرف دولت امریکاست. بله بفرمایید. خب شما میگین که آمریکا نیاز داره به دشمنی ایران. نه میگم که آمریکا به دشمنی ایران نیاز داره. سیاست‌های دولت ایران به نفع دولت آمریکاست، به نفع اسرائیل. چه نفعی داره؟ همون نفعاشو من می‌خواستم. یکی از نفعایش اینه، ببینید یکی از نفعای منفعت‌های دولت ایران اینه که دول خلیج و کشورهای خلیج فارس اینها همگیشان پولهای خیلی زیاد، این چون ببینید خلیج فارس، عربستان سعودی، کویت، امارات، اینها مرکز نفته و اینها سرمایه‌های خیلی هنگفت خیلی زیاد از طریق نفت به دست می‌آورند. هر سال اینها میلیاردها دلار از امریکا اسلحه می‌خرند. به خاطر چی اسلحه می‌خرند از امریکا؟ کی قراره اونا را تهدید می‌کنه؟ کدام کشوری مثلا عربستان سعودی با او رقابت نظامی دارد؟ شوروی، چین، پاکستان؟ نه، ایران. کدام کشوری که کشورهای حاشیه خلیج فارس از اونها بله احساس خطر میکنه و حاضر با آمریکا بله قراردادهای نظامی ببنده، پایگاه‌های نظامی به اونها در اختیار آمریکا قرار بدهد و بله فرودگاه‌های نظامیش را در اختیار آمریکا قرار بدهد؟ به خاطر چی؟ به خاطر تهدید ایران. لذا برای آمریکا ایران از لحاظ نظامی هیچ گونه تهدیدی نیست، چون آمریکا ایران از لحاظ نظامی ارتشش یک ارتش و سپاه پاسداران دارای تجهیزات خیلی قدیمی و فرسوده هست که فقط به درد سرکوب مردم داخل ایران میخورند. خب اما در عین حال خلیج فارس و شیوخ خلیج و شیوخ نفت فروش اینها از ایران احساس خطر میکنند و اینها سرمایه هایشان را تقدیم میکنند به امریکا برای خرید سلاح‌های خیلی پیشرفته. یک هواپیما را از ایران امریکا میخرند به 300 میلیون 400 میلیون دلار، ولی و یک هواپیما نمیخرند 20 فرمانده 30 فرمان 40 فرمان میخرند. خب تمام سرمایه‌شو میدن یعنی در عمل نتیجه این میشود که گویا این که این چاهای نفت در خلیج فارس نیست، در امریکاست، چون این پولش اونجا میره. بله بفرمایید. آقای علایری شما دارین میگین که آمریکا در حد 2 هفته ارتش اینا رو نابود میکنه، سپاه پاسداران رو نابود میکنه. خب این حرف شما ببین نتیجهش ببین دلیلش اینه. بله بفرمایید. خب الان عراق توی 8 سال که با ایران جنگید، شما قبول دارین کل، حالا نمیگم کل کشور دنیا، بیشتر کشورهای قدرتمند دنیا به عراق کمک میکردن؟ ببین هم به عراق کمک میکردن هم به ایران، اینطوری نیست. بله گوش کن الان گوش کن، این شما اوهام شماست که فکر میکنی امریکا در حال جنگ مستقیم با ایران بود. امریکا نمیخواست که نه ایران پیروز بشود نه عراق پیروز بشود، به نفع اینها بود. هم به عراق سلاح میفروختن هم به ایران سلاح میفروختن. بریتانیا همچنین. این جنگ ایران و عراق به نفع امریکا بود. و امریکا، شما اگر فکر میکنی که امریکا و بریتانیا و تمام دنیا مثلا در ایران عملا وارد جنگ نظامی بود و اینها نتوانستن ایران را شکست بدن، دیگر شما در این اوهام و خیالات و جهل مرکب بمان، من حرفی با شما ندارم. اما کمک امریکا به عراق از راه فروش نظامی و از راه اطلاع رسانی بود، نه اینکه امریکا وارد جنگ شده باشد با عراق. شما دلیل حرف صدق حرف من را گوش کن. نه شما گوش کن. شما ببین ارتش ایران و سپاه پاسداران و بسیج اینا 8 سال کوشیدن که عراق را شکست بدن. هر بار میگفتن که ما میریم کربلا را میگیریم. بله تازه در آخر جنگ آخر خیلی قسمت‌های از خاک ایران، جزیره فا و شط العرب، مجنون، مناطق خیلی زیاد را ایران از دست داد. بله قبل از آتش بست و تلفات خیلی هم زیاد داد و ما متأثر هستیم برای اون، چون جوانان شیعه کشته شدن. همین ارتش عراق را امریکا بعد 2 سال بعد در سال 91 از خلیج چطور بیرون کرد، از کویت چطور بیرون، اینا دیگه بعد در سال 2003. خب برادر بزرگوار من شما الان در یک عالم اوهام هستی. او سپاه پاسداران در تهران رژه میره، او فقط مصرف داخلی داره برای ترسانیدن مردم خود. و الا اگر شما فکر میکنی که سپاه پاسداران یا مثلا ارتش ایران اینا تهدید برای قدرت‌های بزرگ، دیگر این بله این جهل مرکب بر شما مبارک بود. بفرما فرمایش دیگه دارین؟ خب شما گفتین الان اگه به من اجازه بدین بفرما. خب شما میگین که تجهیزات سپاه پاسداران همه فرسوده، یعنی هیچ تجهیزات جدیدی نداره. خب باز از یک طرف میگین که زمان جنگ
آمریکا هم به عراق سلاح میداد هم به ایران. خب اگر بالاخره آمریکا بخواد تجهیزات نظامی خودشو بفروشه چه مشتری بود؟ سلاح‌های پیشرفته را که نمیداد به ایران و عراق جان برادر. اون سلاحایی که به درد آمریکا نمیخورد، اون سلاح‌ها را از طریق دلال‌های دست سوم دست چهارم با قیمت‌های 10 برابر به عراق به ایران میفروخت. آمریکا سلاح پیشرفته که به ایران نمیداد، نداده هیچ وقت. سلاح پیشرفته به ایران نمیداد، درست. سلاح پیشرفته به عراق میداد، درست. به عراق هم آنچنان نمیداد، نه به هیچ کدامش نمیداد. سلاح میداد، سلاح‌های همون باله که به درد جنگ دوم جهانی میخورد. تکنولوژی 40 سال پیش 50 سال پیش. الان آمریکا داره سلاحاشو به کشورهای عربی خلیج فارس میفروشه یا نه؟ بله اون سلاح بله درست میفروشه. خب اصلا خب اگه به کشور حاشیه خلیج فارس سلاح پیشرفته داره میفروشه و ایران و سپاه پاسداران سلاح‌های فرضی به قول شما هستن، خب همون کشورهای حاشیه خلیج فارس و عربستان و کویت و قطر اگه شما مطمئن باشین اگه قدرت اینو داشتن با همون سلاح‌ها ایران نابود کنه تا حالا 100 بار نابود کرده بودن. ببین اگر این عرب‌های خلیج فارس اینا در زندگی خود با کسی جنگ نکردن که اینا اون جنگ را پیروز بشن. شما این که مثلا قطر شما را نمیتونه شکست بده، شما این دل خوش نکنید که شما خیلی بله پس این امریکا هم زورش به شما نمیرسه. درسته من قبول دارم که عرب‌های فارس اینا مرد جنگ نیستن. عربستان سعودی اینا مرد خوردنن، مرد مثلا خوابیدنن، مرد خوشگذرانی اینا. قطر هم همین، امارات هم این، کویت هم همین. این درسته که اینا را ولو سلاح پیشرفته بده، بهترین سلاح ها را بده، اینا هیچ کاری نمیتونن بکنن. اینا بله میتونن که اون منازل ایتام و بینواهای یمن را اونا را بمباردمان بکنن، اونا را کشتار بکنن، بله درسته. اما بله اینا در تاریخ خود این عربها گوش کن با کسی نجنگیدن که بتوانن اونها را شکست بدن، یک وجب جایی را فتح بکنن. لذا این که شما میگید که قطر و امارات اینا مثلا با ما نمیتونه بجنگه، حرف شما درست. من دارم مثال میزنم اما این نمیشه به اینا که شما بله قابل مقایسه، شما یا سپاه پاسداران قابل مقایسه با کشورهای غربی و اروپاییه. این اصلا یک حرف خنده آوریه جان من. شما در ایران ببین برادر بود، مشکل شما در ایران اینه که جمهوری اسلامی و صدا و سیماش برای شما خیلی معلومات غلط و اشتباه به شما میده. فکر این چنین وانمود میکنه که ایران یک قدرت بین المللی جهانی از لحاظ نظامیه. اینطوری نیست. اگر باور کنید اگر ایران قدرت نظامی بود که میتوانست از ایران دفاع بکند و از نظام دفاع بکند، آقای خامنه‌ای در مسئله هسته‌ای در برابر امریکا تسلیم نمیشد. این تحریم ها چی بود؟ این تحریم ها معنایش این بود که ایران قدرت فروش نفت ندارد. نفت ایران که میفروشد اجازه این را ندارد که پول نفت را از کشورهای خارج بس وارد ایران بکند. خب بله این ایران اگر یک قدرت عظیم نظامی می بود کسی نمیتوانست مانع بشود که ایران نفت را بفروشد یا ایران اون پولها را نتواند وارد ایران بکند. و خب حالا آجا به من اگه اجازه و خامنه‌ای تسلیم غرب نشود. بله بفرمایید. نگاه کنید، من نمیگم آمریکا قدرت نظامی ایران نداره. خب هرچند که ایران توی منطقه قدرت نظامیش همه بیشتره، یعنی همه کشورهای عرب خلیج فارس و بحث تجهیزات هم نیست، بحث نیروی انسانی. اینا اگه همه با هم دست به یکی کنن، یعنی شاید نتونن یک بازوی ایران که همون حزب الله قطع کنن که تا حالا می‌خواستن قطع کنن نتونستن. شما نگاه کنید آمریکا اگه الان به ایران حمله نمی‌کنه، یکی از بحثاش امنیت اسرائیل. اسرائیل 30 روز با حزب الله جنگید، خودتون دیدین که توی 30 روز نتونست ضربه بالعکس که قضیه بالعکس این تبلیغات باطله که شما فکر کردین. حزب الله در سال 2006 از اسرائیل یک سربازش رو بود، یک دو سرباز اینا رو بود. اسرائیل چنان ضربه شست نشان داد که دیگر بعد از اون دیگر حزب الله مزاحم اسرائیل نشده از 2006 تا حالا. حمایت اسرائیل نکنین شما. من حمایت اسرائیل رو نمی‌کنم، اما این رو میگویم که شما اگه ما فکر میکنید که در سال 2006 بله اسرائیل در برابر حزب الله شکست خورد، این تحلیل باطلیه. اسرائیل تمام تلفاتش چند نفر بود در اون جنگ؟ شاید 20 نفر نبود. مردم لبنان تباه شد، تمام لبنان از بین رفت، شیعیان جنوب لبنان له شدند. شما آمدی بله اگر منظورت اینه که اسرائیل حزب الله را نتوانست از بین ببرد، درسته. اگر این پیروزی اینه
که نتوانست ریشه‌کن بکنه از اساس. درسته. این درسته که اسرائیل نیامد بیروت بیاد اونجا خانه به خانه بجنگه اونا رو خانه پاکسازی بکنه. این کاملا درست. اگه منظور اینه که اسرائیل هدفش این بود که دیگر اسرائیل حزب الله مزاحم اسرائیل نشد، این کاملا واضح و روشنه که بعد از سال 2006 دیگر حسن نصرالله عماد مغنیه کشته شد. چند نفر از سران حزب الله را اسرائیل زد. بعد دادم حسن نصرالله بله هیچ حرکتی نکرد، هیچ خودش تکان نداد. چرا؟ چون ضرب شط نشان داده که اگر این بار تکان بخوری پدرت در میاری. یک چیزی آقای علاجی من به شما بگم، شما نگاه کنین اسرائیل شاید حالا خیلی متشکر جناب، وقت شما تمام. برو جناب. اسرائیل دفاع نمی‌کنیم. اسرائیل یک رژیم خیلی ظالمیه بلا شک و بلا ریب، بر شیعیان لبنان زیاد ظلم کرده. اما از این طرف اگر شما فکر میکنی که مثلا حزب الله اونا را شکست داد، یعنی من اون را قبول ندارم. او سال 2006 هم یک تبلیغات خیلی بیجا حزب الله و جمهوری اسلامی راه انداختن که ما پیروز شدیم. بله. در جنگ دوم جهانی در جنگ دوم جهانی جنگ بین آلمان و فرانسه بود. خب آلمان ها در ظرف نصف روز نصف فرانسه را گرفتن. در پاریس روزنامه های فرانسوی اینا چاپ میکردن که بله ما پیروزیم و ما فتح کردیم و بزودی برلین سقوط میکنه. شما هم مثال شما اون مثال اون زمان راست. پیشروی مال کیه؟ مال آلمان. فتح و پیروزی از کیه؟ از فرانسه. بله درسته، کاملا درست میفهمید.